دختره بدبخت. من الینام علی. میخوام اعتراف کنم که گناه خیلی بزرگی مرتکب شدم. اعتراف میکنم که در گذشته با پسری ارتباط داشتم، همون پسری که شوهرم پیامو شد. من از شوهرم معذرت میخوام و التماس میکنم که گناهمو ببخشه. ازش میخوام که منو ببخشه. علی؟ نامه کیه؟ بالاخره قبول کرد که چه غلطی کرده. چه فکری تو سرته؟ با وجود این همه رسوایی میخوای باهاش زندگی کنی؟ اینو شما به هم بگو چی کار کنم. با وجود این که همه این چیزا رو میدونم باهاش زندگی کنم یا ول کنم بره؟ علی، من چطور میتونم جواب تو بدم؟ اون همسرته. خودت باید تصمیم بگیری که میخوای باهاش زندگی کنی یا نه. ولی شما میتونی به هم بگی. شما مادرمی، حق داری. خب اگه بهت بگم تو انجامش میدی؟ یه جوری میگی انگار شک داری. مگه من همیشه حرفای شما رو گوش ندادم؟ میدونم تو همیشه اون کاری رو میکنی که من میخوام. بهت میگم. پس زودتر به هم بگو که باید چی کار کنم. گوش کن پسرم. ببین، اون دختر اشتباهش رو قبول کرده. ما این حقو داریم که هر طور که بخوایم باهاش رفتار کنیم. الان تو باید فکر کنی. فهمیدی؟ آره فهمیدم. خیلی اعصاب من خورد کردی الینا حسیب. الینا علی. اسم اون آدمو جلو من نیار که خیلی ازش بدم میاد. بدت بیاد یا نه اون شوهرمه. نمیتونم درکت کنم. خیلی دوست داری زن اون آدم احمق باشی، درسته؟ اونقدر خودتو بیارزش کردی که حالا میخوای به کاری که نکردی اعتراف کنی؟ خودت داری بهش میگی که آره تقصیر منه، بیا و مجازاتم کن. پس چی کار میکردم؟ ها؟ زندگی من که نابود شد. زندگی تو رو با خودم نابود میکردم. چرا متوجه نیستی؟ تو الان اونجا عزت و احترام داری؟ احترام؟ تو این جامعه کجا به زنها احترام میذارن؟ خیلی از زنها هستن که کتک میخورن. کدوم احترام؟ گریه میکنن، تحمل میکنن، ولی زندگی میکنن. منم باید زندگی کنم. الینا، بین تو اون زنها یه فرقی هست مگه نه؟ خب بایدم باشه. تو یه زن تحصیل کرده ای، ولی اون زنایی که حرفشو میزنی تو محدودیت بودن و بی سوادن. هیچ فرقی نداره رامشا. منم یه زن معمولیم، مثل همه یه زنای معمولی دیگه. تحصیل معیار احترام و ارزش نیست. زنای با سوادن به اندازه زنای بی سواد رنج میکشن، مجبورن. ولی الینا، تو نباید این شرط رو قبول میکردی. با اون اعتراف نامه در واقع تو اشتباه نکرده تو پذیرفتی. دختری مثل من باید چی کار کنه؟ ها؟ دختری که سایه پدر بالای سرش نباشه، داداشش ازش دور باشه، مامانشم از قصه دخترش بیمار و نگران باشه، باید چی کار کنه؟ این فقط یه خواستگار بود. 10 تای دیگه هم پیدا میشه. اون 10 تا هم همین طرز فکر رو دارن.
رامشو باید بفهمی که این جامعه هیچ وقت عوض نمیشه. تو این جامعه ازدواج میکنی و باید تو همین جامعه زندگی کنی. فهمیدی چی میگم؟ این دفعه پرواز خیلی طولانی به نظر می رسید. انگار عقربه‌های ساعت حرکت نمی کردن. انقدر هیجان داشتم که بالاخره داری ازدواج میکنی. فقط میخواستم زودتر برسم اینجا. انقدر برای دیدن الینا هیجان دارم که نگو. دلم میخواد زودتر ببینم و باهاش حرف بزنم. داداش آصف و تیمور نمیان؟ آره معلومه که میان. بذار حالا تاریخ عروسی معلوم بشه. میدونی انقدر با آصف در مورد الینا حرف زدم که دیگه خسته شده بود. آبجی میخوام یه چیزی بهت بگم. نه اول به هم بگو که منو کی میبری پیش الینا. منم همینو میخواستم بگم. اون دختری که با هم ازدواج میکنه الینا نیست. یعنی چی که الینا نیست؟ تو که میگفتی به جز الینا با کسی دیگه ازدواج نمی کنی. چی شد؟ آره همینطور بود، اما الان نه. تو چی داری میگی شهزاد؟ منظورت چیه؟ آبجی اون دختری که باهاش دوستم اون الینا نیست. ولی تو که میگفتی با الینا در ارتباطی، پس اون چی بود؟ بهتون دروغ میگفتم. اون دختر کیه؟ اسمش چیه؟ اسمش هناست. دختر خاله شهنازه، میشناسیش؟ شهزاد تو معلوم هست چی داری میگی؟ عقل تو از دست دادی؟ با اون دختر ازدواج میکنی؟ با دختر شهناز؟ تو نکنی دیوونه شدی؟ آبجی جان، آبجی اون اصلا مناسب تو نیست شهزاد. این دیگه چه بحثشه؟ آبجی آروم باش، اول حرفامو گوش کن، برات توضیح میدم. چی رو میخوای توضیح بدی شهزاد که میخوای با اون ازدواج کنی؟